سلام، به کانال آشپزی من خوش اومدین. بیاین که این نون سیرای خیلی خوشمزه و فوری و هم روی گاز هم توی فر با هم دیگه درست کنیم. واسه درست کردنشونم اول 2 نون باگت و اوریب برش میزنیم، جوری که تیکه هاش نه خیلی نازک باشن نه خیلی ضخیم. بهتره ضخامت هر تیکه از نونا تقریبا شبیه چیزی که تو ویدیو میبینین باشه تا موقع پخت خوب برشته بشه. وقتی که نونا رو برش زدیم، روی 100 گرم کره که توی دمای محیط بوده و یکم نرم شده 4 تا حب سیر رو رنده میکنیم. تقریبا 10-15 گرم گیشنیز رو هم ریز ریز خورد میکنیم و بعد به ترکیب سیر و کرمون اضافه میکنیم. حالا حدوداً 1 قاشق چایخوری نمک و نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه هم میریزیم و خوب همشون میزنیم تا همه موادمون با همدیگه مخلوط بشن. واسه نون سیری که میخوایم داخل فر درست کنیم، باید به یه سمت از نونا از ترکیبی که درست کردیم بزنیم و بچینیم توی سینی فر. بعدم نون سیرا رو میذاریم توی فری که از قبل گرم کردیم تا با دمای 200 درجه تقریبا 10 دقیقه بپزن و ترد بشن. حالا بریم سراغ درست کردن نون سیر روی گاز. واسه نون سیری که میخوایم روی گاز درست کنیم، باید به جای یه طرف به هر 2 سمت نونا از ترکیبی که آماده کردیم بمالیم. بعدم نون سیرا رو میچینیم داخل مایتابه و بدون اضافه کردن هیچ روغنی میذاریم با حرارت متوسط رو به کم تقریبا 3-4 دقیقه‌ای بمونن و ترد بشن. حتما بعد 3-4 دقیقه که یه سمت نون سیرا ترد و برشته شد برمیگردونیم تا اون یکی سمتشون هم برشته شه. نون سیری که داخل مایتابه درست میشه معمولاً یک کوچولو نرمتر از نون سیری هست که تو فر درست میشه، ولی به همون اندازه خوشمزه است. اینم از نون سیرای خیلی خوشمزه و فوری ما که پیشنهاد میکنم حتما یه بار امتحانشون کنی. نوش جونتون.